سلام و عرض ادب دارم خدمت همگی. خوش اومدیم به یک قسمت دیگه از دوره کیکساز حرفه‌ای. خب تو این قسمت قراره که یک مروری بر گفته‌های قبلی داشته باشیم، طریقه فیلینگ و فرم دادن خامه و سوالاتی که مطرح میشه. خب قبلا من اینها رو توضیح دادم، ولی طی اون سوالاتی که پرسیدین گفتم یک مروری انجام میدیم، شاید دوتا جمله، دوتا تکنیک یا قلق جدیدی هم اینجا بشه بهش اضافه کرد. خب یکی از اون سوالاتی که خیلی میپرسید، من به نسبت اون کیکی که درست کردم چقدر خامه فرم بدم مثلا برای فیلینگ، برای کاور کیک. این یکی از سوالاتتون هست. سوال دومی که زیاد پرسیده میشه نوع خامه هستش، چه خامه ای رو استفاده کنم مثلا برای فیلینگ و اینها. میخوام یک مروری هم بر اون داشته باشیم. سوال اولتون، حالا ما به صورت تقریبی نه به صورت دقیق، اصلا به صورت دقیق نمیشه اینو محاسبه کرد، به صورت تقریبی، چون شما موقعی که دارین کار میکنین اگر مثلا یه قاشق بالا پایین بکنین وزن تغییر پیدا میکنه. به صورت تقریبی هم وزن کیک خامه برای فیلینگ در نظر میگیره. وزن دوتا تقریبا 2 کیلو 200 گرم هستش. خامه ای هم که من اینجا برداشتم دور و بر همون 2 کیلو 100 تا 200 هست که میخوام باشون فیلینگمو انجام بدم و در ادامه میبینیم که چقدر از خامه اضافه میمونه یا کم میاد. خب میرسیم به بحث دوم که نوع خامه هستش. ببینیم برای فیلینگ اگر ما میخوایم یک خامه خوشمزه تر داشته باشیم، میتونیم از خامه های حیوانی یا نیمه حیوانی استفاده کنیم. نیمه حیوانی ها کدوم هستن؟ ببینید نیمه حیوانی ها خامه هایی هستن که نصفشون از خامه های مینارین تشکیل شده، نصفشون از خامه های حیوانی. همه شرکت ها هم چنین خامه های تولید میکنن. شما اگر خامه کاملا حیوانی رو بیاین برای فیلینگ استفاده کنین، احتمالا موقع کار شل بشه و فیلینگتون بافت ضعیفی داشته باشه. حتی قنادان حرفه‌ای هم سعی میکنن که یه خورده مینارین داخلش وجود داشته باشه تا بافت یک مقدار پوکتری داشته باشه و برای فیلینگ استفاده کنن. پس من برندی رو معرفی نمیکنم به هیچ وجه، ولی داخل بازار هستش. ببینید برندها شهر به شهر متفاوته. مثلا 2 تا برند میبینید تو شهر ما هستش ولی تو شهر شما کم پیدا هستش. پس شما یه بالا پایین بکنین. خامه های نیمه روی بسته بندی هم می نویسه، یعنی روی بسته بندی خامه ها رو دقت کنین 5 کیلو می نویسه که این خامه مثلا نیمه حیوانی هستش یا حیوانی هستش یا کاملا مینارین هستش، اونها رو می نویسه. اگر نیمه حیوانی تونستین استفاده کنین برای فیلینگ خوب هستش. حیوانی هم که حالا گفتیم شل میشه ولی طعم فوق العاده داره. ولی برای کاور کیک سعی کنین از خامه های مینارین استفاده کنین. مینارینی که حالا گفتیم داخلش میان از چربی های گیاهی استفاده میکنن، چربی های حالا صنعتی استفاده میکنن. درسته از لحاظ ارزش غذایی پایین هستش، ولی برای کاور و ماسور کاری ما حتما باید از مینارین ها استفاده کنیم تا بتونیم یک کیک شارپ و مناسبی رو داشته باشیم. خب من الان تقریبا 40 دقیقه میشه که این خامه رو خورد کردم و ریختم داخل کاسه همزنم و میخوام شروع کنم به فرم دادن. خامه ای که الان من اینجا استفاده میکنم نصفش حیوانی هستش، نصفش مینارین هست که 2 مدل خامه رو اینجا حالا با هم ترکیب کردم. ولی موقعی که میرسم به کاور کیک اون موقع من میام کاملا از مینارین استفاده میکنم. خب بریم از نزدیک توضیحاتی بدم. ببینید سری همزنی که الان اینجا استفاده میکنم همون سری مفتولی هست. شاید بگن که سری پنجه باید استفاده بشه. نه، اگر حجم خامتون زیاده و یخ داره و سفته، سریع پنجه رو میبندن که یک مقدار بتونه خامه رو له بکنه و فشار به این سری مفتولی نیاد و بعد با این سری مفتولی فرم دهیمون رو انجام میدیم. چرا فرم دهی با سری مفتولی انجام میدیم؟ به خاطر اینکه ما باید خامه رو هوادهی کنیم و پوک کنیم. برای پوک کردن، برای هوادهی کردن همیشه ما از سریهای مفتولی استفاده میکنیم. این
باعث میشه که هوا وارد خامه یا تخم مرغ بشه و شروع کنه به پوک کردن به این حالت. ما بقیه سری ها که مثلا سری پنجه هستش، این سری ها یا همون سری پدال هم بهش گفته میشه، این سری ها برای خارج کردن هوا از داخل موادمون هستن. یعنی این سری ها مواد ما رو صاف میکنن، مثل روغن ها که ما سعی میکنیم با اون سری ها صاف کنیم روغنمون رو و ما بقیه کارو پیش ببریم. یه مدل سری دیگه داریم که به حالت مارپیچ هستش و داخل قنادی بهش شاخ گفته میشه که اون برای دیگه کلا درست کردن خمیر هستش. خمیرهای سنگین یا خمیرهای نانوایی بیشتر مورد استفاده قرار میگیره. ما بیشتر مصرفمون این سریهای مفتولی یا بالونی به همراه سریهای پدالی هستش. خب بریم با هم یه فرم دادن خامه رو ببینیم. من دیگه خامم اینجا نرم شده، با همین سری استارت کارو میزنم. توضیحات کامل رو اینجا یک بار دیگه خدمتتون عرض میکنم، با دقت توجه بکنین. ببینین یک مقدار با دور کند شروع میکنم بتونه مابقی خامه رو کامل له بکنه. بعد سرعت دستگاه همو میبرم بالا. سرعت دستگاه همو از متوسط یک کوچولو بالاتر میبرم. مثلا اگر دستگاهتون 6 دنده هستش، به نسبت قدرت همزنم میتونه متفاوت باشه. دنده 3 تا 4 برای فرمدهی خامه میتونین استفاده کنین. ببینین خامم چون مونده بود بیرون، گفتم 40 دقیقه اینا هست که بیرونه، از اون حالت فریز شده خارج شده. یه خورده هم خورد، ببینید کاملا حالت بستنی شکل گرفت، حالت شل گرفت. حالا با دور متوسط رو به بالا شروع میکنم به فرم دهی کردن. خب ببینید خامه من اینجا نزدیک به 2 دقیقه هم خورد. یه نکته خیلی خیلی مهم از اطراف کار میخوام بهتون بگم. ببینید اینجا الان خامه داره کم کم خودشو سفت میکنه. 2 دقیقه هم خورده و من دستگاه رو خاموش کردم. اینجا یک نکته خیلی خیلی مهم رو باید چک کنین که یه خامه مناسبی داشته باشه. دور ظرف رو نگاه کنین. الان یخ زدگی دور ظرف من نمیبینم. یه خورده فقط به دستم این پایین ها یخ میخوره که این قسمت ها ببینید یخ زده. حالا نمیدونم داخل دوربین کامل دیده میشه یا نه. ببینید این قسمت ها یخ زده. خب این نشون دهنده سرمای شدید خامه هست که یخ زده. ظرف استیل اینها رو میتونه به درستی به ما نشون بده. بعد اینکه خاممون 2 دقیقه هم خورد و تونست خودش رو یک مقدار جمع کنه، ما این یخ زدگی ها رو توجه میکنیم. اگر چنین یخ زدگی وجود داشت، اجازه میدیم چند دقیقه بمونه، به این حالت خاموش بمونه، این یخ زدگی ها کامل آب بشه از دور ظرفمون و بعد ما شروع کنیم به ادامه فرم دهی. ببینید این قسمت هایی که الان دست میزنم کامل یخ زده هستش، نشون دهنده سرمای شدید خامه هست. بدون اینکه کار خاصی انجام بدم، اجازه میدم که بمونه اون یخ زدگی ها آب بشه. بعد از اینکه آب شد، شروع میکنم به ادامه فرم دهی. وقتی اون یخهای دور ظرف آب نمیشه و ما همینجوری شروع میکنیم به فرم دهی، داخل خاممون دونه های ریز یخ مشاهده میشه، دیده میشه. درست خاممون صفر میشه، پوک میشه، ولی وقتی از روی فرم دادن 5 دقیقه میگذره، میبینیم که خاممون شل شد، آب انداخت. به خاطر اینکه یخ داخل خامه کاملا حل نشده، ما خامه رو سفت کردیم و بعدش یخ شروع کرده به آب شدن و این چنین اتفاقاتی رو داد. خب تقریبا 4-5 دقیقه من اجازه دادم که اطراف کار کاملا یخش آب بشه، کامل آب شده. خب و ادامه فرم دهی ما انجام میدم تا کامل خاممون پوک بشه. مجدد من تقریبا 2 دقیقه خامه رو فرم دادم و خامم الان آماده هستش. از کجا میفهمیم خامه آماده است؟ اول از همه هیچ گونه براقیت داخل خامه دیده نمیشه و خامه کاملا مات هستش. هیچ گونه دونه های یخی دیده نمیشه که باعث ایجاد براقیت میشه. اطراف ظرف یخ زدگی نداره. دمای خامه خیلی ملایم تر شده. وقتی خاممون یخ داره یا خاممون فرم نگرفته، هنوز دمای خامه شدید هستش، ولی
وقتی الان دست به خامه بزنیم میبینید که یک دمای خیلی ملایم تری داره. خاممون پوک شده، سفت شده و سبکتر شده، حجم گرفته. به اطراف ظرف توجه بکنید، دونه های ریز خامه داره پرتاب میشه به اطراف ظرف و صدای فرمگیری خامه تغییر پیدا کرده، یه حالت پوکی به خودش گرفته. وقتی کار میکنه همزنمون، اون هوایی که وارد خامه میشه و خارج میشه یه صدای پوکی رو ایجاد میکنه که باید به اینها توجه داشته باشیم. بیش از اندازه الان شروع کنیم به فرم دادن خامه، باعث میشه که خاممون شلتر بشه، یا کمتر فرم بدیم که اون موقع هم خاممون فرم مناسبی رو به خودش نمیگیره. فقط قبل از این که من از روی دستگاه باز بکنم، یک بار اطراف ظرفم رو دورگیری میکنم، یه 30 ثانیه مجدد هم میزنم که تمام خامم یک دست با هم ترکیب بشن. تمام خاممون آماده است. الان خامه من نیمه حیوانی و مینارین هستش. یه ذره بافتش نرمتر از اون حالتیه که تمام مینارین رو من فرم میدم، ولی خیلی اوکی و خوبه که حالا باهاش فیلینگمون هم انجام میدیم. میبینیم بافتشو و توجه داشته باشین ظاهر کارو کاملا مات، هیچ گونه براقیتی نیستش. اطراف ظرفمون هم یخزدگی وجود نداره. ببینید در این حالت دمای خاممون هم بین 3 تا 4 درجه قرار میگیره. خامه فرم گرفته.